سلام، خوش اومدیم به یه آموزش دیگه. خب من اول پیاز داغ گرفتم، گردو رو توش تفت دادم، بعد آلو بخار رو اضافه کردم، کشمشا رو از قبل خیس داده بودم اونا رو هم اضافه کردم و بعد ادویه زدم و تمام. شکم مرغ رو با نخ کاملا دوختم که هیچ جای درزی نداشته باشه و بعد مرغ رو با فلفل دلمه‌ای، پیاز، هویج، ادویه و آب رو خوب پختم. این هم سس نارنجه که توی کپشن کامل براتون دستورش رو نوشتم. مرغ رو کامل سرخ کردم، سیب زمینی رو برش دادم، شستم نشستش بره و سرخ کردم و در آخر مرغ سیب زمینی سرخ شده و اون سس نارنجمون رو ریختیم و گذاشتیم خوب غلیظ شه. اینم یه نوع مرغ شکم پر کازرونی. Please subscribe to my YouTube channel to see more delicious recipes. جهت مشاهده ویدیوهای بعدی ما سابسکرایب کرده و جهت حمایت از ما کافیه لایک کنید.